تا حالا فکر کردید که برق رو هم میشه نصف کرد؟ بله. اگر برق متناوب باشه، یعنی دو طرفه باشه، ما با یک دیود میتونیم یک طرفش کنیم. در واقع وقتی یک طرفش رو حذف میکنیم، مثل این است که ما برق رو نصف کردیم. همونجوری که میدونیم جریان متناوب یک نمودار سینوسی داره، سمت مثبت و منفی داره. ما با دیود میتونیم یکی از این سمت‌ها رو بگیریم و برق رو یک طرفه کنیم و به نحوی او رو نصف کنیم. من در اینجا با این مداری که طراحی کردم همین آزمایش رو میخوام انجام بدم. ببینید در این قسمت از مدار به دو شاخه تقسیم شده. در یک شاخه کلید قرار داره و در یک شاخه دایود قرار داره. خب اگر جریان دو طرفه از کلید عبور کنه، لامپ با نور عادی خودش روشن میشه. اما اگر کلید رو آف کنیم که مجبور باشه جریان دو طرفه از دایود عبور کنه، یک طرفش حذف میشه، بنابراین دیگه لامپ با جریان کامل قبلی روشن نخواهد شد. خب ملاحظه فرمایید. الان کلید آنه، بنابراین جریان از کلید داره عبور میکنه و لامپ روشن کرده. و اگر من کلید رو آف کنم، ملاحظه فرمایید، مجبور شد جریان دو طرفه از دایود عبور کنه، یک طرفش حذف بشه و نور لامپ هم کاهش پیدا کنه. خب یک بار دیگه این جریان دو طرفه کامل و این جریان یک طرف. در اینجا میخوام با مدار بسیار جالبی که طراحی کردم نحوه یک طرفه کردن برق متناوب شعری رو به شما نشون بدم. این مدار شامل دو دایود هست. در دو شاخه این مدار قرار داده شده. این دایودها در جهت‌های مخالف همدیگه در مدار قرار دارن که هر دو هم به کلید وصل هستن. به دلخواه میشه جریان در هر کدوم از این دایودها برقرار کرد. اینجا هم یک لامپ میبینید که با لامپ التهابی معمولی ادیسون فرق میکنه. شامل دو تا در واقع رشته فنری شکل هست که اینا از همدیگه مجزا هستن. اینا به همدیگه وصل نیستن، از همدیگه مجزا هستن. هر کدومشون به یک پایه لامپ وصل هست. و جالب اینجاست که هر کدوم از این فنرها با یک نیم موج برق شعر میتونن روشن بشن. اگر برق کامل شعری رو بین بدیم، نیم موجش باعث روشن شدن یکی از این فنرها میشه، نیم موج بعدی باعث روشن شدن فنر بعدی میشه. خب من الان این آزمایش انجام میدم. ملاحظه فرمایید الان به برق وصل هست، کلیدها آف هست. من کلید رو یکی از اینها روشن میکنم. ملاحظه فرمایید خیلی جالب هست این مدار از این بابت که ما میتونیم نصف شدن برق متناوب رو به صورت ملموس ببینیم، مشاهده کنیم. ببین الان یکی از نیم موج‌ها توی مدار برقراره. اگر این کلیدم آن کنم که نیم موج بعدی هم تو مدار برقرار بشه، ببینید هر دوی این رشته‌های فنری شکل روشن شده. خب ببینید اینو به دلخواه قطع یا روشن، اینم به دلخواه قطع یا روشن. این فیلامان‌های فنری شکل هر کدومشون نشون دهنده عبور یک نیم موج از لامپ است. الان هر دو نیم موج عبور کرده، هر دو روشن هست. اگر یک نیم موج رو قطع کنم، فقط اون نیم موج دیگه میتونه در رشته لامپ روشن بمونه. خب امیدوارم که با این آزمایش و این وسیله هم تونسته باشم نحوه یکسو کردن جریان متناوب توسط داید رو به شما نشون داده باشم.